سلام و درود. یه روز دیگه با مجید عزیز با یه ریویوی دیگه در خدمتتون هستیم. مجید جان، خب ما اینجا دوتا جی کلاس داریم، یکیش مدل 2024 و یکیش مدل 2025. توی کامنت ها از من سوال میپرسید که خیلی دوست داشتن یه دیتیل، یه هیستوری از جی داشته باشن. خواستم اینو توی این برنامه یه توضیحی بدم. جی کلاس توی دهه 1970 شاه خودمون، شاه ایران، میاد یه سهام خیلی بزرگی از مرسدس بنز رو میخره و توی اون زمان شاه ایران میگه که من نیاز به یک خودرویی دارم، هم توی ارتش ایران استفاده کنه، هم این که بتونه توی تشریفات یا حتی خودروی شخصی خودش بتونه از اون استفاده کنه. توی سال 1972 این سفارش رو به مرسدس بنز میده که مرسدس بنز با یک کمپانی اتریشی اولین جی رو میسازن به اسم جی وگن که معروف بود به یک خودروی بیابونی، یک کامبینیشن بین قدرت و لاکچری بودن. آره، یه خودروی بیابونی تولید میشه و از قدیم تا به الان هم به شکل مکعب ساخته میشه، یعنی هیچ اون اسکوئر شیپی که داره هم آفرین و هیچ تغییر زیادی از بیرون نکرده، اما از داخل از نظر تکنولوژی، قدرت، لوکس بودن همیشه در حال ارتقا پیدا کردنه و هر روز بهبود داره پیدا میکنه. و نکته جالب دیگه‌ای که راجع به جی میخوام بهتون بگم، اولین تولید سال 1979 برای شاه ایران، برای ارتش، برای نظام این میاد به بازار و حتی سربازایی که از این ماشینا استفاده میکردن، حتی این ماشینا به عنوان ماشینای امدادگر هم استفاده میشده و دیدن که توی همه شرایط داره مقاومت میکنه، سروایو میکنه، آره، و داره دوام میاره. از دهه 2000 این ماشین برای شهرم استفاده میشه و خیلی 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 محبوب میشه. میدونید دلایلی که باعث شده جی کلاس تا به همین امروز خیلی محبوبیت داشته باشه چیه؟ برای من شخصا همون کامبینیشن قدرت و لاکچری بودنه. برای من نماد قدرت بیشتر. درسته. حالا چون از هم موتوری هم انجینی، حالا همونطور که گفتی خیلی از قیافه‌اش یا ظاهر خاصی تغییراتی نکرده. حالا همونطور که بین 2025 یا 2024ش نگاه میکنیم، حالا ماینر بامپریچ عوض شده، کامراها جاش تغییر کرده، کیلسی استفاده شده، سیستم ساوند سیستمی، ولی این جنرال این در توتال جفت ماشینا یکیه، یه جی باکسیه که به موتور قوی و به این خاطر که توی جی کلاس از نظر من قدرت، پاور، لوکس بودن، این دوتا با هم ترکیب شدن که یه جی کلاس شده و یکی از دلایل مهمتری که این خودروها محبوب شده به خاطر اینه که افراد قدرتمند از این ماشینا استفاده میکنن. منظورم از افراد نمادی همه دارن. منظور من از افراد قدرتمند چیه؟ سلبریتی ها، بازیگرها، افراد مشهور، رئیس جمهورها، مخصوصا شاه خود ایران که سفارش داده، شاه خود امارات که ماشین شخصشون جی کلاسه و ثروتمندان همه از این ماشین استفاده میکنن و به خاطر همینه که یه هر کی پول داره باید داشته باشه دیگه، و یه جی که خونه‌اش باشه. اصلا نماد پولدار بودنه، با حتما باشه. اکثر پولدارا دارن. خب برای همین قیمتش میدونین که روز به روز بالا میره و ارزون هم نشده و بعضی هم حالا میگن که میارزه با این قیمت یا با این پول میتونیم مثلا چه میدونم ماشینای دیگه. حالا من خودم فن رویس رویس هم، مثلا میتونی رویس رویس بخری، اینو بخری، ولی خب جی هم باید داشته باشی. مثل ظاهرا جی از داخل واقعا تکنولوژیش واقعا داره روز به روز پیشرفت میکنه، مخصوصا توی نسخه 2025ش مانیتورش بزرگتر شده، تاچ اسکرین داره، تاچ اسکرینش بزرگتر شده، قدرت توی 4 تا تایر خیلی بهبود یافته، سیستم ساسپنشنش و کمک و تعلیقش خیلی بالا رفته. توی ماشین توی آف رود
یه دوربین نمیدونم اینجا یه دوربینی هستش اینجا، بله. این دوربینی زمان که تو اینجا هست آفرود توی میره، تمام نشون میده، همه جا بامپرش نشون تغییر میده و کرد. واسه من مهمترین چیزی که توش اضافه شده کیلسشه. چون که با این مبلغی که حالا 1 میلیون خورده پرداخت می‌کردی، بعد کیلو با ریموت وام می‌کردی، خب حداقل حالا کیلس اضافه شده، ولی اون صدایی که اون در رو داشته، اون صدا هنوز از دست نرفته و هسته. و خیلی عاشق این صدای در یخچالیه این جی کلاس هستن و دیگه تغییرات. حالا کربن فایبر اضافه شده، لوگوهاش فرق کرده، سیستم آیرودینامیک ماشین تغییر کرده. یه چیز جالب راجع به این لوگو می‌خواستم بهت بگم. ما اینجا 2 تا تصویر داریم، سمت چپ یک درخته و یک رودخونه که نشونه ریشه AMG. AMG توی این شهر متولد شده. اسم این شهر که شهر آلمانی هم هست به اسم آفالترباخ که توی این شهر محل تولد AMG بوده و نشون دهنده ریشه این AMG. سمت راست ما یه میلنگ داریم و یه پیستون داریم که نشون دهنده عملکرد قوی AMG، نشون دهنده موتورهای قوی AMG و واسه همین معنی این لوگو اینه AMG. حالا به نظر من توی اپیزود دیگه، توی ویدیو دیگه، کلا ادغام شدن شرکت AMG با مرسدس رو با هم میتونیم صحبت بکنیم. خودش درسته، دقیقاً با هم میتونیم بحث بکنیم که چه جوری اینا چه اتفاقایی افتاده و اصلا AMG از کجا به مرسدس اضافه شده و اصلا کلا AMG یعنی چی و اینا. حتما بچه‌ها توی اپیزودهای بعدی بهتون میگیم. خب مجید، مرسی از توضیحاتی که دادی و چیزی یاد گرفتیم، یه مروری بر خاطرات و هیستوری ایران عزیزمون کردیم. حالا به نظر تو جمله آخری که دوست داری در رابطه با جیب ما بگی چی میتونه باشه؟ قدرت. به نظر من قدرت و لوکس بودن رو با هم داره و اصلا نیاز به چی نداره. من عاشق جیم. مرسی که وقت گذاشتین نگاه کردین. اگه نظری، کامنتی و ادوایسی دارین خوشحال میشیم برامون کامنت بذارین، چنل رو فالو کنین. دوستان حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو توی کامنت این پایین واسه ما بنویسید. خیلی خوشحال میشیم و راجع به هر ماشینی دوست دارید اطلاعات خوبی داشته باشید واسه ما تو کامنت ها بگید، ما حتما در موردش براتون توضیح میدیم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.